الان فرودگاه شهید هاشم نژاد مشهد دیدیم یزد، منتظریم پرواز یزد صدامون میکنه. یه ایونت دعوتمون کردن که مربوط به یه همایشه به نام همایش انیمیشن و بازیسازی یزد. یه عالمه دوست رفیق یزدی هم طبق معمول دارم که خبر دادن که ببینیم هم دیگه رو، بازیساز و گیمر و اینا، که خیلی هیجان زدم. و یه سوالم دارم، یه سوال مهم دارم که میخوام برام بپرسم از بازیساز یزدی و از بازیسازایی که میبینم، کلا هر کی گیر آورده واسه بپرسم. این که یه سری الین موجود فضای الین داریم که سه تا چش دارن، سه تا دست دارن، خیلی پیش فعال هم هستن. بعد گیم فری تو پلی هم بازی میکنن. چه جوری اینا رو مانیتایز کنیم؟ خلاص سوالم اینه که بخواید برای موجودات فضایی سه چشم سه دست گیم دیزاین کنین چیکار میکنید؟ من داشتم پیچیده میشدم که اینکه حالا مثلا اینکه سه تا چش داره، ما دو چش داریم، با یه دیوایس کار میکنیم دیگه. که سه تا چش داره، فوکس چشش الان چجوریه؟ سه تا فوکس داره. دیدم که توی این سیاره‌ای که این الینا زندگی میکنن چون خیلی پیشرفتن و مصرف انرژی و اینا واسهشون مهمه، یه مقدار تو مصرف برق صرفه‌جویی میکنن. سلام به همگی، من تاهام و اینم یه اپیزود دیگه از مجموعه ولاگ تور بازیسازی منه که توش میرم به شهرهای مختلف و با بازیسازا و گیمرها ملاقات میکنم. این قسمت ماجرای سفر منه به شهر یزد. اول از همه بگم که دمتون گرم که پیگیر محتوا و ویدیوها هستین، واقعا برام قوت قلب و انرژی میگیرم حسابی. دوم اینکه بهترین راه حمایت از محتوای من و کاری که میکنم اینه که ویدیو رو بقیه به اشتراک بذارید که آدمای بیشتری ببینن و محتوا دسترسی داشته باشن. خب حالا بریم سر وقت سفر یزد. همونطور که گفتم برای شرکت توی همایش محوریت گیم و انیمیشن دعوت شدیم یزد. از فرودگاه مشهد سر صبح پرواز کردیم و همچنان هم سر صبح رسیدیم یزد. یعنی برای من که زودتر از ساعت 10 صبح کلا سیستم عملم بالا نمیاد، این تایم اصلا جز زندگیم حساب نشد. هنوز بیدار نشدم از خواب. وقتی رسیدیم یزد من تازه سیستم عملم داشت بالا می اومد، تازه روزم شروع شده بود. همون اولم محسن کریمی از قدیمیای اکوسیستم استارتاپی یزد که دبیر رویدادم بود و کلی هم درگیری داشت و با همه درگیریاش اومده بود فرودگاه، اومد استقبالمون و یه گشت مختصر و مفید تو کل شهر و باغ دولت‌آباد زدیم و بعدم رفتیم هتل. کنار محسن صادق زاره هم بود که جزو برگزارکننده‌های رویداد بود که صادق هم از قدیمیای اکوسیستم گیم یزده که کلی تاریخچه از فعالیت‌های بازسازی تو یزد داشت که نشستم یه دور برام تعریف کنه. درسته، من تا 90 تقریبا 5 اونجا بودم. بعد دیگه جدا شد. آره اون تایم 90 91 که ما شروع کردیم گیمو، این داستان آشنایی من اینجوری بود که من به عنوان منتور آرت دعوت شدم به استارتاپ ویکند. بعد اون دوستمون هم که استودیو شکلات رو تازه راه انداخته بودن، یه 2-3 ماهی بود، به عنوان منتور فنی دعوت شده بود. بعد از 2 ماه تیم شد 10-12 نفر و همینجور رشد کرد. خیلی تیم زود بزرگش کردیم که این یکی از شاید اشتباهاتمون بود. آره اتفاق خیلی میفته، خیلی این سرگذشت آشناییه. وقتی توی شهر دیگه میری که آدمای همفکر و همفاز خودت زیاد هستن و باهاشون احساس صمیمیت میکنی، سفر چند صد برابر باحال‌تر و خاطر انگیزتر میشه. یزدم برای من اینطوری بود. خود شهر که فوق العاده زیباست. هر جای شهر بری اون حس و حال و معماری منحصر به فرد یزد قشنگ تو چشته و احساس آرامش بهت میده. آدما همه مهربون بودن، همشون مهمون نواز بودن و اینم جالبه که یزد تو آیتی خیلی فعاله و کامیونیتی جدی تو حوزه‌های مختلف آیتی داره که تو این سفر من بیشتر با کسایی که تو کار گیم و انیمیشن بودن آشنا شدم و تا جایی که زمانم اجازه میداد تو این سفر با همراه همسفریامون رفتیم با بازیسازا صحبت کردیم، تو شرکتاشون رفتیم، تو پارک فناوری رفتیم. البته که خود همایش هم خیلی استقبال خوبی ازش شده بود. این کارهای ایونت و اینا گوشه محسن بوده. من اون وبلاگی که نوشته بودی رو خوندم، لینکش رو برام فرستاده که پارسال فکر کنم. آره مال یزلاگ بود. خیلی آره قشنگ معلوم بود که کاملا چیز ددیکیتد همینجوری. آره این دفعه احتمالاً خفم. چقدر ثبت نام کردن چجوری؟ تا دیشب که چک کرده بودم 360 نفر ثبت نام کردن. 360 نفر خیلی خوبه. همتون گرم، واقعا کار خفنی میکنید اینجا. همتون گرم واقعا. شیراز و اصفهان خوابگاه واسهشون هماهنگ کردیم که شیراز و اصفهان
صحابه هم داشتیم. تهران هم بچه ها اومدن چند نفر. عالی، دمتون گرم. همایش 2 روز بود. روز اول چند تا سخنرانی داشت و روز دوم همش کارگاه تخصصی بود. سخنرانی روز اول تو سالن هلال احمر یزد برگزار می‌شد که کیفیت خوبی هم داشت. هنرمندای خیلی کاردرست و موفقی از حوزه انیمیشن اومده بودن که تاک بذارن. مثلا آریاس فیس، سوگل سناگو و عقیل حسینیان یا محمد حسین صادقی که هر کدومشون کلی کار تاثیرگذار تو حوزه انیمیشن داشتن و تجربه‌هاشون رو بقیه به اشتراک گذاشتن اومده بودن که خیلی خوب بود. از بازی سازم علاوه بر من، امیرحسین ناطقی مدیر عامل کویز آف کینگز و شهر اسماعیلی هم بنیانگذار شرکت کاریزما هم بودن. برای من همیشه شنیدن صحبت آدمایی که تجربه دارن مفیده، حتی اگه تو حوزه تخصصی من نباشه. همیشه خدا یه چیزی هست که از رفتار و منش و اصلا نگرش اون آدم یاد میگیرم. تو این همایش هم با علاقه پای صحبت همه نشستم و کلی هم چیز جدید یاد گرفتم. دم همتون گرم. یه تایم استراحت هم داشتیم بین سخنرانی‌ها که هممون، یعنی امیرحسین، شهر، شادی و من نرفتیم استراحت کنیم و موندیم با بازیسازا حرف زدیم، بازی‌هاشون رو دیدیم و کلی هم سورپرایز شدیم. چند تا بازی دیدیم که هم ایده هاشون و هم کیفیت ساختشون قشنگ غافلگیرمون کرد. بعد از 2 سال ما یه بازی دیگه فیچری مدام بازی عزیز از کویز آف کینگ تجربه‌هاشون میگه. فکر کنم مثلا بازی پولی که بعدش باعث شد درآمد 2 برابر بشه. احساس می‌کنم که محیط اخبار رئیس جمهور صحبت می‌کنین، همیشه میاد تو بک‌گراند رئیس جمهور صحبت می‌کنین، هم داره بعد تخصص‌تر میشه. آخرش رسیدیم به این مدلی که فکر می‌کنیم مثلا کار می‌کنه و الان داریم ادامهش میدیم. بازی و پروسه دیزاین ما بخوایم یه نگاه داده محوری به پروسه و اونم نمودار خرید، این اپرچسه. وقتی اون نمودار ماهیانه است، خب افکتش رو ببینید که تقریبا میتونم بگم مثلا 4 برابر شد درام. همایش همیشه خسته کننده است، یعنی انرژی میبره ازت، به خصوص وقتی که خودت سخنرانی داشته باشی، اما همیشه هم بعدش کلی فیدبک میگیری که انرژی میده به آدم. توی ازم همینجوری بود. چقدر بچهای علاقمند زیاد بودن، چقدر سوال‌ها و بحث‌ها برام قابل درک و قابل لمس بود. اصلا کلا برای من اینجوریه که هر جای دنیا تا حالا رفتم و منتورشیپ دادم، جنس مشکلات تیمای بازیسازی و سوالشون یه چیز بوده. اصلا فرق نمیکنه کجا دنیا هستی. اگه بازیسازی مشکلاتت با همه مشترکه. اصلا واسه همینه که دوست دارم تا جایی که بتونم تجربه‌امو منتقل کنم که حداقل آدما بتونن یه ذره جلو بیافتن و اشتباهاتی که ما کردیم و دوباره انجام ندن. مثلا قصه ای که صادق داشت از تیم بازیسازیشون تو دهه 90 تعریف میکرد خیلی برام آشنا بود. ما تقریبا پروژه‌ام تا اینجا فیل شده بود و شرکت به درآمدی نرسید. ما با پول سرمایه‌گذار تا اینجا اومده بودیم. بعد تیمای دیگه‌ای که بعد یعنی اون آدمات خودشون تیم درست کردن، اون آدمایی که اونجا بودن، یا نه دیگه بخش کارا. بریم می‌خوام که اون تیمایی که الان هستن توی ازشون یا عالمه تیم هستن توی از مثلا ریشه دارن از اون تجربه‌ای که اونجا بود. آره، خیلی از بچه‌های ما الان جذب تیمای دیگه شدن، مثلا بچه‌های آرتمون. ما اون زمانی که تو شکلات بودیم میگفتیم که ببین خب $10 آرتیست خفن نداره، ما باید پرورش بدیم. و یادمه که بچه‌ها رو هنوز اینورس حضوری چیز داشت. آره، بچه‌ها رو واسهشون کلاس ثبت نام کردیم، هفته 2 بار باید میرفتن میومدن تا تهران و اصلا سخت بود واسهشون، ولی به شدت باعث شد که مثلا یه 2 تا نیروی آرتیست خیلی خوب چیز بشه که دقیقاً 2 تاشون هم جذب تیم خوبی شدن. خیلی حال کردم از کامیونیتی که داریم الان اینجا. شماها زحمت چی کشیدید، از قبل بودید و بعد بچه‌ها اومدن دارن شیر میکنن اطلاعاتشون رو با هم دیگه. بعد شما اومدید دارید تلاش میکنید ایونت برگزار کنید، آدما با هم وصل شن و مثلا این کار خیلی کار با ارزشیه و الان نتیجهش رو می‌بینید و بعد این نتیجه دوباره خواهد داشت. یعنی همون بچه‌ها هم دوباره این کارا رو میکنن. خیلی باحاله، یعنی من خیلی حال کردم. بهتون میگم واقعا اون فیلیرها چیزه، اینا همه در نهایت در دراز مدت تبدیل میشه به اتفاقات خوب. خب اگه فکر کردین که اون داستان آدم فضایی رو ول کردم، کور خوندیم. من دهن همه رو تو این سفر سرویس کردم با این آدم فضایی سه چشم و سه سر. اصلا مسابقه گذاشتم برای حضار و شرکت کننده تو همایش و جایزه هم اتفاقا خیلی چیز با ارزشی بود. اما چرا حالا این سوالا رو پرسیدم؟ این ایده اصلش ایده من نبود. مشابهش رو توی کارگاه تو فنلاند تجربه کرده بودم که خیلی برام جذاب بود. البته سوژه‌اش عوض شد.
دلیل این که از آدما می‌خواستم که به بازی ساختن برای موجودات فضایی استیچش و سه سر فکر کنن اینه که ما بازیسازا همیشه تو قالب بازیسازی تکراری و کپی و کلیشه‌ای هستیم و چه بخوایم چه نخوایم ایده هامون شبیه بازیایی که بازی کردیم. هدف این تمرین این که ما به عنوان بازیساز و گیم دیزاینر مجبور شیم به مخاطبمون فکر کنیم. به هر حال ما بازیامون رو داریم برای مخاطب می‌سازیم نه برای خودمون و باید ببینیم که مخاطبمون اصلا دنیا رو چجوری می‌بینه، چه تجربه‌ای داره و اصلا چی می‌خواد. و وقتی داری برای موجودات فضایی با سه تا چشم و سه تا دست بازی دیزاین می‌کنی دیگه مجبوری دنیا رو از چشم مخاطبا ببینی. بعد این تمرین خیلی خوبیه که از زاویه دید مخاطب به بازیسازی نگاه کنیم. یه پلتفرمی می‌تونیم دیزاین بکنیم که آره داریم. میتونه اینجوری باشه مانیتایزش که اینا سه تا ریسورس مثلا آب و خاک و مثلا انرژی دارن و هر کدوم از این کاراکترها که برسن به ته خط از اون ریسورس جایزه میگیرن. بعد باید بالانس بکنن که کدوم یکی از این دستا رو فعال بکنن که اون کاراکتر برسه به ته خط. یه مکانیکی باشه که با تعداد تاچ چانسشون رو تاثیر بذاره. آره این قشنگه. یه جایی رو انقدر تاچ بکنن که از دو تا دسته یا سه تا دسته استفاده بکنن. بعد این یه چانس واسهشون بسازه بره توی ماشینی که ماشین روش میری واجبه. آره. بعد باید اگه بخواد اسکیچ آره آفرین دقیقاً همینه. باید از جاهای مختلف صفحه بیاد که اون چشاش هم همه درگیر باشن. بعد اینکه اون دست سومش هم اون پایه استفاده نمی‌کنه. اون کسی که خوب بازی می‌کنه. اون باید احتمالاً یه دستشون پایه است دستشون. آره. حالا سوال من اینه که فرض کن ما الان سیستم ریاضیاتمون 10 تاییه. خب 10 تا انگشت 10 تا انگشت داری. خب فکر نکرده بودم تا حالا. حالا این اگه 15 تا انگشت داشته باشن یه 16 تا روش هگزا هست. آره. و مثلا سیستم احتمالاتمون رو بذاریم بر مبنای 16 تا بذاریم اونم باید خیلی مانیتایزیشن قشنگی بشه. یه ریاضیدان ما اضافه کنیم. آره یه ریاضیدان لازم داریم. من که اصلا من همه ریاضیامو افتادم تو دانشگاه. روز دوم همایش تو پارک فناوری یزد برگزار میشد و قرار بود پر باشه از کارگاه‌های عملی برای شرکت کننده‌ها. اولش دوره همی خیلی دوستانه ترتیب دادیم خودمون که بچه‌های بازیساز بیان و بشینیم بدون تعارف و راحت گپ بزنیم و مشکلاتمون رو بگیم و درد دل کنیم. آقا خیلی چسبید. واقعاً به نظرم یکی از بهترین بخش‌های سفر همین درد دلا بود. بعدش هم نوبت کارگاه ما بود. کارگاه ما اینجوری بود که بچه‌ها می اومدن ایده هاشون رو برای اون بازیایی که داشتن برای موجودات فضایی می‌ساختن توضیح میدادن و ما بهشون فیدبک میدادیم. متاسفانه طبق نظر هیئت داوران هیچ ایده‌ای به عنوان ایده برتر انتخاب نشد. واسه همین تو که الان داری این ویدیو رو می‌بینی هنوز شانس داری که ایده‌تو بدی و برنده اون جایزه بشی که جایزه بی‌حساب مونده. ولی عوضش یه عالمه بحث خوب کردیم در مورد اهمیت شناخت مخاطب و تجربه هامون رو تو شرکت‌های مختلفی که داشتیم و رو پروژه‌های مختلفی که داشتیم با بچه‌ها شیر کردیم. همایش بالاخره تموم شد و برای در رفتن خستگی رفتیم تو بافت سنتی یزد و تو کوچه پس کوچه‌های زیبا و باحالش چرخیدیم و کیف کردیم. بچه‌ها عقیده داشتن که لول دیزاین این بخش از شهر یزد برای بازی سولزلاک خوبه، اما حقیقتا من بیشتر احساس می‌کردم برای رزیدنت اویل خوب باشه، چون کوچه‌هاش باریک و تاریک بود و خوراک این بود که زامبی بپره جلو. راستی جا داره که این بخش از سفر رو هم بهش یه اشاره خیلی مختصر بکنم که آقا ما به صورت مدام و پیوسته داشتیم غذاها و خوراکی‌های خوشمزه می‌خوردیم، مثلا باورتون نمیشه و اون تیکه رو اجازه بدین در حد همین چند تا کات بذارم و بیشتر از این دلتون رو آب نندازم. البته که خودم هم که الان دارم اینا رو تدوین می‌کنم واقعا دارم اذیت میشم از دید فوتیج این خوراکی‌ها. روز بعد همایش هم رفتیم به سر زدن به بازیسازا. اول رفتیم سراغ استودیوی بلوط گیمز که مؤسساشون یعنی سروش شهبازی و محسن محمودآبادی زحمت خیلی زیادی براش کشیدن. بازی موفق بلوط گیم بازی سفره‌چیه که سال‌ها تو پرفروش‌های کافه بازار بوده و هنوزم هست. این تیم الان بیزنسش رو گسترش داده، کلی بازیساز رو توی از آموزش داده و استخدام کرده و چند تا پروژه همزمان با هم داره پیش میبره. من مطمئنم تو سال‌های آینده بلوط گیمز تبدیل میشه به شرکت بزرگ و تاثیرگذار تو مرکز ایران.
سال 93 اولین استارتاپ ویکند یزد و اونجا من با سروش آشنا شدم. بعد اومدیم یه سری کارهای استارتاپی رو هم انجام دادیم، یه سایت رو انداختیم، یه اپلیکیشن زدیم، دنبال کارهای تکنولوژی اونها بودیم. اون موقع تازه مثلا کافه بازار اومده بود بیرون و برنامه دیوار بود و این چند تا پروداکت ساختیم ولی مشکلشون جواب ندادن. اونجا یه عالمه شکست خوردیم. رفتیم دنبال بازی سازی و تقریبا سال 95 بازار ایونت پنجشنبه بازار رو انداخته بود. اون موقع ما اومدیم تهران رو به امید اینکه ببینیم حالا مثلا فضای گیم ایران چه شکلیه و چه جوری میتونیم بازی بسازیم و آشنا بشیم با متخصصا و بزرگا ازشون یاد بگیریم. اون ایونت خیلی خوب بود. استارت کار ما از همون موقع خود جدی فهمیدیم که هم یه کامیونیتی وجود داره، هم یه بازاری وجود داره که میشه ازش پول در آورد و شروع کردیم بازی سازی و ما اونجا یه نقطه خوبی هم داشتیم این بود که یه بازی تابلو دیفس سامان می‌سازیم. هم صحبت کردیم نمیگیره اگه بخوایم بسازیم احتمالاً مثل بقیه محصولات پول در نمیاد. و بعد از اون دیگه فکر ساخت سفره‌چی اومد تو ذهنمون. می‌خواستیم بسازیمش ولی خب سرمایه نداشت. تا کلاً همین 2 نفری بودیم 95 96 رفتیم و حالا یه باب صحبتی با گیلینگ گیمز باز شد. رفتیم باهاشون صحبت کردیم، گفتم اوکی و بیایم بسازیم با هم دیگه. سفره‌چی رو ساختیم. بهترین محصولمون بود. توی یک ماه فکر می‌کنم 100,000 تا 200,000 تا دانلود خورد و خیلی شگفت انگیز بود. درآمد خیلی خوبی داشت برام. همینطوری هی رشد می‌کرد اومد جلو و تا الان هم همینجوری درآمد هنوزم جزء محصولات آخره. و بعد از اون دیگه تقریبا هر چی ساختیم فیل شده. کاسبکار رو ساختیم، خیاط باشی رو ساختیم، تاکسی خطی رو ساختیم و حالا الان که 2 تا محصول ساختیم. هنوز اینا تصمیم نگرفتیم که فیل شدن. طبیعیه دیگه. آره. اکثر استودیوها همینه. بالاخره یه موضوع میگیره بعد اون واسه دوباره تضمینی وجود نداره که بخواد بعدی دوباره بشه. ولی خب به بالش هم حرفه‌ای اهل آشپزی واقعی هم مقابله کنم و خیلی چیز خاصی میشه این مثلا. دقیقاً حالا چند تا پلی تست که ما رفتیم این مثل رقابته و کلکله دیدیم که هست. حالا درسته که یو ایکس مثلا مشکل داره به صورت واضح. شما که بازی کردین بعدش هم یه سر زدیم به شتاب دهنده پیشگامان که اونجا هم چند تا تیم بازیسازی تو فضای کاری اشتراکیش مستقر بودن و صفر داشتن بازی میساختن. خیلی مفصل چند تا جلسه منتورشیپ سنگین و نفسگیر داشتیم که به همه بچه‌ها با جون و دل داشتن تلاش میکردن که هرچی بلدن رو به بازیسازا منتقل کنن. خیلی جلسه‌های خوبی بود. من خیلی دلم تنگ شده بود برای این کار. ببین وقتی تو می‌خوای مثلا فرض کن من الان اینوستورم، فرض کن من پابلیشرم، خب تو من میگی که آقا بازی من داستانش خیلی خوبه، چه جوری میخوای ثابت کنی؟ داده معما رو اینجوری با تغییر جاذبه باید حل کنه. سنگ وسطه و از سنگ وسط میفهمه که تصویرهای کنار چیا باید باشن. مثلا الان شما جوون گذاشتید، یعنی کما اینکه 3 ماه رو وقت گرفت تولیدش. هر باز دیگه که می‌کردیم مثلا می‌خواستیم بسازیم خیلی میشه تا وقت می‌گرفت. 3 ماهی که یه ماهش مفید بودن، 2 ماه بچه‌ها تو امتحان بود. اصلا همینه که اسکرین شات نباید میز باشن، یعنی بدون اینکه اسکرین شات رو بخواید زوم بکنن، بازش بکنن، هر کاری همینطوری که داریم اسکرول می‌کنی اینو باید بتونه بفهمه که این چی می‌خواد به من بگه. خیابون چیه اینجا؟ اینجا میدون مجاهدین یزد. میدونه اینجا؟ آره نزدیک میدونه. بعد اینجا خیابون آتاریه. آره پاساژ مروارید و گیمرهای قدیمی یزد، هر کی دنبال آتاری و میکرو و اینجور چیزا بود میشناسی. آره عذرخواهی. میخوایم بریم تو پاساژ هم رو ببینیم و دیگه حالا اینوری یاد داریم. آره بریم.
خب اینم از بخش نهایی ولاگ تور بازیسازی من که توش قراره برم تو خیابون آتاری هر شهر. خیابون آتاری چیه؟ اون خیابونی که از قدیم و ندیم بوده و هنوزم هست و توش پر کنسول و گیم و این چیزاست و هر گیمری تو اون شهر اگه بخواد چیزی بگیره باید بره اونجا. واقعا عشق میکنم تو خیابونای آتاری شهرهای مختلف راه میرم. خب اینم از ولاگ سفر یزد. امیدوارم که دوستش داشته باشید. من انتظار داشتم سفر خیلی سفر خوبی باشه اما فکر نمی‌کردم اینقدر دیگه خوب باشه. دم همه بازیسازای یزدی گرم که با مهمون نوازی ما رو حسابی شرمنده کردن و یه کاری کردن که جز خاطر انگیزترین سفرهای زندگیمون باشه. مطمئنم تو سالهای آینده خبرهای خیلی خوبی از این بازیسازای یزدی میشنویم که انقدر باامرام بودن که حتی تو لحظه آخر سفر و تو فرودگاه هم همراهیمون کردن. آقا دمتون گرم. واقعا امیدوارم زودتر برگردم به شهرتون و هم شما و هم شهر قشنگتون رو دوباره ببینم. تور بازیسازی رو من همچنان ادامه خواهم داد و هر وقت که فرصتش بشه و ریسورسش رو داشته باشم میرم شهرهای مختلف و ولاگ تهیه میکنم. تا اون موقع اگه دارید اینو ببینید و اگه دوست داشتید بیاد ایده هاتون رو راجع به ساختن بازی برای موجودات فضایی 340 و 3 است که خیلی من بیش فعالم و خیلی هم به قمار کردن علاقه دارن تو کامنت ها بنویسید. شاید جایزه رو بردید.